به نظر شما چه روش‌هایی برای احضار موکلین و خادمین وجود داره؟ این بحثی که امروز برای شما قرار خواهم داد شاید در کلاس‌های خصوصی بین اساتید و شاگردها مطرح بشه و خب معمولاً هم این رو شاگردها و اساتید به صورت خصوصی در بین خودشون دارن و خب 100% در ادامه براتون توضیحاتی رو خواهم داد که حتماً عزیزانی که حالا کنجکاو هستن در علوم غریبی یا میخوان علوم غریبی رو دنبال بکنن حتما این بحث بسیار مهم و درس‌هایی رو که میذارم و همچنین برنامه‌ای که در انتهای برنامه و به صورت کارت در بالای برنامه قرار میشه حتما ببینید. با من تا ادامه و در انتها همراه باشید. با نام و یاد دادار پایدار، خدای یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی باشید و تندرست. گرامیان بارهای بار به شما تکرار کردم برای اینکه در طول زندگیتون یا همچنین در زندگی که علوم غریبه رو دنبال میکنید در اون اگر میخواد موفق بشید که از بهترین تجربی که من میتونم بهتون بدم این هست که به پدر مادر و بزرگترها احترام بگذارید و چاکرای 4 و 5 خودتون رو نورانی بکنید و از اون به اصطلاح در زندگیتون اون چه که باعث استفاده عالی رو بفرمایید و انجام بدید. معمولا دوستان شاید برای شما همجای سوال باشه که خب چه روش هایی در علوم غریبه لااقل وجود داره که ما از طریق اون بتونیم استخدامات انجام بدیم، احضارات انجام بدیم، دعوات انجام بدیم و در این مسائل. قبل از هر چیز من براتون یک مطلب رو بگم بهتون دوستان، یادتون نره. اون این هست که اگر که شما در به اصطلاح برنامه‌های گذشته من دیده باشید، عزیزانی که به تازگی وارد کانال شدن این رو تکرار میکنم دوباره، گفتم بارها تکرار کردم، اگر ما یک پرنده ای رو در نظر داشته باشیم، این پرنده علوم غریبه باشه، یک بال از اون خب ارتباط هست با عوالم، یه بالش هم نجومه. من الان با نجوم کار ندارم که اصلا مبحث بسیار مهمه، بحث ارتباط رو کار دارم. کسی که بخواد در علوم غریبه پیشرفت بکنه، حالا لااقل علوم غریبه‌ای که ما سینه به سینه داریم نقل میکنیم و میرسیم بهش، باید حتما این مطلب رو داشته باشه و بتونه با اون به اصطلاح اون ارتباطی که حالا بهش داده میشه یا اینها بتونه کانکشنش رو، اون راه ارتباطیش رو برقرار بکنه. حالا اساتید معمولا از گذشته خیلی از چیزها دم دستشون هست، معمولا اساتید از گذشته و حالا اون زمانی که خودشون شاگرد بودن یا با شاگرداشون ارتباط دارن، بیشتر به صورت سینه به سینه این ارتباط رو میگیرن، بیشتر به صورت سینه به سینه و این رو سینه به سینه هم انتقال میدن. مثلا بر فرض مثال بنده‌ای که شاگرد بودم، استادم به من یک درسی رو میده که به اصطلاح من باز همون رو حالا یا کامل ترش میکنم یا جامع ترش میکنم، دوباره میدم به کی؟ میدم به اصطلاح شاگردم و اون نیز به شاگردش به همین صورت. یک مبحث دیگه هم وجود داره که خیلی خوب شاید به این مبحث روی بیارن، ولی از نظر استاد و شاگردها این کم رنگ تره. حالا اون مبحث چه هست؟ مبحث کتاب ها و روش های عمومی هست. یعنی شما کتاب هایی رو دارید، مثلا در کتاب مثل کتاب های میرداماد، در کتاب های مثلا کتاب های توخی الفلکی یا مثلا یا کتاب های دیگه، مثلا کتاب هایی که حالا به میرداماد ربط میدن، چه میدونم به شیخ بهار ربط میدن، به اساتید دیگر علوم غریبه مثلا علامه به اصطلاح سبزواری ربط میدن و از این دست. کتاب هایی که مثلا به آقای عبدالقادر گیلانی ربط میدن، کتاب هایی که در علوم غریبه نوشته، مثلا کتاب هایی که مثلا بر فرض مثال اون کتاب شمس المعارف معروف که نویسندش هم خب میدونید که هست، کتاب هایی که ابن عربی نوشته و در اینها شما وقتی نگاه میکنید اساتیدی که سینه به سینه کار میکنن نسبت به این کتاب ها رغبت خاصی ندارند. یعنی شما اگر یک کتاب رو به اونها نشون بدید،
اون کتاب رو به شما میگه که آقا اگر میخوای از من درس بگیری باید درسی رو که من به شما میگم انجام بدی، نه بری سراغ اون کتاب که مرجع شما اون کتاب. اگر میخوای کتاب رو انجام بدید سراغ ما چرا اومدید؟ همون چیزی که من بارها خودم به دوستان گفتم آقا مثلا بر فرض مثال شما الان یه دستور رو آوردید از جای دیگه، اون دستور از کجا آوردید؟ مثلا از یک کتاب، از یک کتاب یه دستوری رو برداشتید آوردید پیش بنده و دارید مثلا سوالات این دستور رو از کی میپرسید؟ از بنده. ولی اینکه همچین چیزی در قاموس آنچه که باید من بدونم نیست. چرا؟ چون اون دستور رو کی داده؟ یه بنده خدا دیگه، و اون دستور رو زمانی که داده هدف اون دستور رو مشخص نکرده که مثلا این دستور به چه کسانی اطلاق می شود یا چه کسانی میتونن ازش بهره مند بشن و چه کسانی وقتی اون رو انجام بدن مثلا آسیب نمیبینن، آزار نمیبینن یا حتی میتونن از اون نتیجه خاص بگیرن. نگاه بکنید بارها من این رو حالا اینجا باز بهش برسم و تاکید بکنم، دستوراتی که در کتاب‌ها وجود داره عزیزان، در کتاب‌ها اینها بیش از 90% یا مخاطره آمیزه یا اصلا انجام نمی شود. شما مگر چه بشود که شما یه دستور از یک کتابی برید بردارید و اون دستور سالم باشه. اکثر دستوراتی که در کتاب‌ها وجود داره و به اصطلاح این دستورات رو جمع آوری کردن در اختیار شما گذاشتن و باید انجام بدید، یا در اکثر موارد مخاطره آمیزه، یک به جای اینکه منظور از یه چیزی به خوبی نصیبتون میشه میبینید از توی لپ لپ یه چیزی در اومد بیچارتون کرد. مثل همین کارهایی که من بارها دیدم روی تخته زوزو انجام میدن یا روی تخته مثلا همین ویژه بورد اینها انجام میدن، اون تخته‌ای که اعداد و حروف داره. پس اساتیدی که صاحب سبکن، صاحب نفسن، عامل هستن، معمولا از روی کتاب‌هایی که غیر مرجع خودشون هستن چیزی رو به شما انتقال نمیدن. این رو من بهتون گفتم که یادتون باشه و هیچ موقع هم جای استادی نرید یه چیزی رو از توی کتابی در آوردید برید سوال بکنید که حالا این رو من از اینجا در آوردم چیکار بکنم. مطمئنا اگه اون فرد آدمی باشه که درست درمون باشه به شما میگن آقا این رو برید از کسی بپرسید اون دستور رو بهتون گذاشتن. خب حالا مهمترین قسمت این رو پیش زمینی بود که بهتون بگم که با این مبحث آشنا بشید. حالا اصل قسمت رو باید بریم و در ادامه این رو صحبت بکنیم. تا اینجا رسیدیم. اگر عزیزان صلاح میدونید که این کانال براتون کانال ارزشمندیه یا لااقل براتون یک کلمه آموزش درست داره برای اینکه هم ما رو حمایت کرده باشید، هم به اصطلاح اون دینی که نسبت به دانشی که میآموزید از طریق این کانال ادا بشه و حتی کمک بکنید این کانال تحت به اصطلاح کمک خود الگوریتم شما هم بهش کمک بکنید. 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و حتما اون گزینه‌ای که لایک هست رو بزنید و این گزینه پسندیدن و همچنین کامنت های انگلیسی که شما میگذارید بسیار به کانال کمک میکنه. عزیزانم که عضو کانال نشدن خوشحال میشیم که به خانواده ما بپیوندن و حتما سابسکرایب یا عضو بشن و حتما این زنگوله رو بزنید و بگذارید روی آل یا همه. عزیزانم که میتونن در خارج از به اصطلاح کشور هستن به ما کمک بکنن از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن کمک هر چند اندک کمک بزرگی به کانال بکنن. این کانال دوستانش اسپانسری نداره، اسپانسرش تنها شما عزیزان هستید که به این کانال میتونید کمک بکنید و ما رو یاری بکنید که این کانال فریادش به همه عزیزانی که ممکن هست در دام اونهایی که واقعا راه درستی نمیرن برسه و راهشون رو تغییر بدن. خب اولین روشی که شما برای احضار یک حالا موکل نه بیشتر به خادم، چون موکل من این یه واژه اصطلاحاً اگر من بخوام این رو به صورت آداب خود علوم غریبش بگم من باید بگم خادم، ولی متاسفانه این به صورت محاوره جا افتاده. الان دیگه کسی نمیاد تخصصی بحث بکنه، همه میگه موکل. من هم حالا با همون زبان صحبت میکنم، ولی بدونید در اصل تا اون زمانی که این رو شما نتونید عهد بگیرید موکل نیست. حالا من در برنامه موکل کیست در انتهای همین برنامه 2-3 تا برنامه است که برید حتما اون رو نگاه بکنید و بسیار بسیار موثره. خب اولین روشی که شما
برای احضار اون، اولا باید این رو بهتون بگم قبل از اینکه بهتون بگم برای روش، اولا باید بدونید که این کاری که میخواید انجام بدین، این روش احضار میخواید انجام بدید، میخواید دعوت انجام بدید، میخواید استخدام انجام بدید، میخواید چی انجام بدید، میخواید تسخیرات بکنید، میخواید چی انجام بدید. حالا من یه روزی بین این دعوت و استخدام و اینها رو باهاتون صحبت میکنم. حالا اصلا میخوام روی بحث احضار برم روی بحث احضار، بعد بین دعوت و استخدام و اینها و صحبت خواهم کرد. خب میخواد یه احضاری انجام بدید از یک خادمی. اولین چیزی که خب خیلی ها انجام میدن و اون رو خیلی ها دیدن، احضار مندلی هست. شما میرید در یک جایی می نشینید و یه مندلی می کشید، یک حصاری می کشید و شروع می کنید به خواندن اوراد و عزائم. این اولین چیز و خب خیلی متعارفه و خیلی خوب شناخته شده هست. اکثر ماها برای احضارات از این استفاده می کنیم، از قدیم الایام هم بوده و اون رو استفاده کردیم. مندل نشستن و در این خط مندل شروع میکنیم با اوراد و عزائم و اینها. این اولین روشش که خیلی خیلی هم فراگیر. دومین روش که خیلی روش سخت‌تریه و تخصصی تریه و هر کسی این علم رو نداره که به این اصطلاحاً سمت سو بره، روش احضار به وسیله چه هست عزیزان؟ احسن بر شما، بخورات. روش احضار به وسیله بخورات. یک دستوری ما داریم که اون دستور منتسب شده به ابن سینا، که در اون دستور از بخورات اربعه استفاده میشه و این بخورات اربعه رو به اصطلاح ابن سینا در اونجا چند تا بخور گفته که حالا در کتاب‌هایی هم آوردن، مثلا جناب کاشفی سبزواری آوردن و چند تا کتاب دیگه هم آوردن، تا اصلش رو منتسب کردن به جناب ابن سینا، چون ابن سینا یک کتاب دیگه هم منتسب بهش هست به نام علم البخور، که من این کتاب رو قبلنها اون زمانی که هنوز زیاد به اصطلاح در این وادی پا نگذاشته بودیم دیدم که در اون دستورات بسیار بسیار عجیب غریبی هست، فقط به وسیله دخنجات و به وسیله آمیزش دخنه و دخنجات و بخورات که خیلی از احضارات رو به وسیله اون انجام میده. متاسفانه این کتاب در دسترس من نیست، ای کاش که بود. پس دومین روش به وسیله علم البخوری که خب هر کسی نمیتونه این رو انجام بده. سومین روش به وسیله قدرت روحانی و کندالینی شخص است. یک شخص به وسیله قدرت روحانی خودش، به وسیله قدرت حالهاش، به وسیله جذب خودش، یعنی فرکانس اون فرد اونقدر بالا و قدرت مگنتیش و قدرت جذب بسیار وقتی بالایی این فرد داره، به وسیله این قدرت کندالینی و به وسیله اون قدرت جذب و همچنین دافعه میتونه چی کار بکنه؟ میتونه با یک سری اعمال اون موکل، حالا بهتر بگیم تخصصی تر بگیم، اون خادم رو از لایه خودش در لایه‌ای که میبایست بکشونه و حتی اون رو چی کار بکنه؟ حالا استخدام در بیاره یا مثلا باش عهد ببنده یا هر چیزی که حالا نیت اون رو داره. این یکی از راه‌های قدرتمند و کم ردخور هست. یعنی این راه رو اگر فردی بهش برسه و اون فرد قدرت این رو پیدا بکنه، یکی از مهمترین قدرتمندترین راه‌هایی است که یک فرد میتونه با اون احضار انجام بده و خادمی رو تحت اختیار خودش در بیاره. و خب بنده دوستی داشتم اینجا، جناب آقای عفتی، که ایشون یکی از اساتید به اصطلاح ریککار هستند و یک آدمی هستند که کندالینی قدرتمندی دارن و به این وسیله ارتباط میگیرن و نیازی هم به هیچ اورادی عزائم البته
بنده هم بهشون یک دستور دادم، ایشون انجام دادم و خب اون هم نتیجه خاصی داشت. منتها ایشون اصلا نیازی هم به اون دستورات نداره و از طریق اون میتونه اون کاری که اصطلاحاً نیاز داره رو انجام میده. و البته اینم عرض بکنم هر کسی دوستان به این روش نمیتونه دست پیدا بکنه. اینجوری فکر نکنید که مثلا هر کسی بخواد این رو میتونه انجام بده. یکی از روش‌های دیگری که یک فرد میتونه احضار خادم انجام بده از طریق انجام اعمالی مثل پرواز حالا کالبدی. یعنی شما در شب موقع خوابیدن میتونید از عالم میان بعدیتون با اون نیتی که دارید، باز همونجا برمیگرده به اون روحانیت شما، از طریق اون کالبدهاتون و اون عالم میان بعدی یک به اصطلاح نیرویی که میخواد رو باش ارتباط بگیرید و اونجا یکی از نقش هایی که باید بزنید نقش تلسمات هست و مانتراها که بسیار و مانتراها که بسیار بسیار این نقش مهم و عمده رو بازی میکنه برای اینکه طرف مقابل بتونه در اون عالم میان بعدی با اونها صحبت بکنه. یکی از این انجام اعمال رو ما در کجا داریم؟ اگر گفتید بهتون جایزه میدم. این رو برای من در کامنت ها بنویسید ببینم چند نفر در این یک سال و نیمی که بنده به اصطلاح اینجا دارم درس میدم و دوستان میان این سوال رو برای من جواب بدید که آن دستوری که چند بار هم در کانال رو گذاشتم که از طریق رؤیا شما میتونید ارتباط برقرار بکنید و اون عزیزان بیان و اون چیزی که هست رو به شما اصطلاحاً احضار بشن و دعوت بشن و بیان اون چیزی که میبایست رو به شما بدن، اون چه هست؟ این چهارمین مورد همون چیزیست که منظور نظرم هست و یک کاریه. اون چه کاری است که از طریق اون شما میتونید در عالم رؤیا اون بزرگواران بیان و اون رو انشالله انجام بدید. خب امیدوارم که این عزیزان بنویسن بر ما در کامنت. حالا جز این که بر ما کامنت انگلیسی میگذارید، این پاسخ رو هم بر ما بگذارید و ببینم که چند تن از عزیزان هست که واقعا در این راه پیشرفت کردن و واقعا درس ها رو با جون دل گوش میدن. خدایی دوستان این کانالی است واقعا پرباره. من اگر میخواستم حتی شاگرد خصوصی داشته باشم فکر نکنم به اندازه این کانال در کلاس های خصوصی پربار بوده باشه، ولی براتون اینجا رایگان یک دانشگاه رو راه انداختم و ازش استفاده بکنید. واقعا قدر این کانال رو بدونید و حمایت بکنید. این کانال ها هیچ جا پیدا نمیشه دوستان. امیدوارم که از این درس هم بهره گرفته باشید، این درس هم براتون مفید بوده باشه و بتونید بهره برداری کرده باشید. کانال رو حمایت بکنید دوستان. امیدوارم که بهترین ها نصیبتون میشه. کانال لایو رو حتما حمایت بفرمایید، درش سابسکرایب بکنید که انشالله اونجا برای پاسخ پرسش در خدمت شما هستیم. در اولین کامنتی که در زیر ویدیو هست آدرس کانال ها موجوده، سابسکرایب بفرمایید. امیدوارم که بهترین ها نصیبتون بشه و از اینکه با ما همراه بودید سپاسگزارم. تا برنامه بعد یا لایو پرسش و پاسخ یا لایو دعا شما رو به دادار پایدار میسپارم. دادار پایدار یار و یاور شما.